از خود نقشه حالا برم و نمای فرانت رو بگیرم، اسکچ رو این نما فعال کنم، یه دایره به قطر 95 براتون میزنم. 95 میلیمتر اوکی رو خواهم زد. بذارید اینجا اینم براتون بیارم که داشته باشید. در اینجا دایره بعدی که میزنم گفتم براتون باید باشه 95 منهای 7 منهای 7. خیلی خوب اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. قطرش هم اینجا میارم براتون که داشته باشید. 81. دایره بعدی که در واقع خواهم زد قطرش رو در واقع من براتون میدم 30 به اضافه 7 به اضافه 7 همونطور که در نقشه در واقع دیدیم. خیلی خوب وارد اسمارت دایمنشنش میشم که طولش رو قطرش رو در واقع داشته باشه. این از قطری که این دایره داره. حالا باید یه خطچین اینجا براتون بزنم و یه خطچین هم در واقع در این قسمت. خیلی خوب میام وارد سنتر لاین خودم میشم، یه خطچین از بالا تا پایین میزنم، سلکتش میکنم و یه خطچین دیگه هم باید از رو به این ور براتون بزنم و در مرکزش برای من یک خطچین به این صورت ایجاد بشه. خیلی خوب حالا میام از قسمت آفست انتیتیز براتون استفاده میکنم. مقدارش رو من براتون میدم 5 میلی متر، در واقع 10 تقسیم بر 2 میشه 5. البته تیکه اینم بزنیم که دوبارش برای من ایجاد بشه. خیلی خوب این و این رو براتون میزنم، تیکه اینم در واقع برمیدارم و اوکیش میکنم و ایجادش میکنم. ببینید یه چنین چیزی اومد برای من ایجاد کرد. خیلی خوب حالا بعد از دستور تریم استفاده کنم و خطوط اضافی رو من سریع براتون پاکش میکنم. بعد از اینکه در واقع این تریم رو براتون انجام دادم باید بیام از قسمت فیلت براتون استفاده کنم و یه فیلت طبق نقشه 7 و یه 12 به اینجا در واقع بدم. خیلی خب وارد قسمت فیلت خودمون میشیم. یک فیلت 7 اول بهش میدم، 7 این پایین میدم. برای تمام قسمت ها باید در واقع ایجاد کنم اون فیلتی که در خود نقشه بر ما وجود داره. اوکی رو میزنم و آخرم یک فیلت 12 باید بهش بدم که برای این قسمت جلویش، یعنی اینجای این فیلت رو در واقع میزنم. خیلی خوب اوکی رو بزنید و ایجادش کنید. حالا اول باید بیام و از قسمت باس اکسترود استفاده کنم. باس اکسترودی که این قطعه داره طبق نقشه برای ما هست 6. پس میام اینجا این رو در واقع من میدم 6 میلیمتر براتون و اوکی رو خواهم زد. ببینید یه چنین چیزی برای ما ایجاد شده. حالا در واقع باید بیام اون قسمت انحنایی که داره در جلوش رو براتون انجام بدم. جدی میفرمایید؟ خیلی خوب میام اینجا طبق نقشه‌ای که در واقع در روبروی و جلوی من هست و دارم میبینم، قطری که این داره باید اینجا برای من باشه 30 به اضافه 7 منهای 3 به اضافه 7 منهای 3 در واقع. من این رو براتون زدم. حالا اوکیش هم میکنم که در واقع داشته باشیدش. بذارید کلیش هم براتون بیارم. این میشه در واقع 38 برای ما. شما به من بگید که چرا من اومدم این کار براتون انجام دادم. طبق نقشه‌ای که در واقع حالا در کانال براتون قرار میدم به من بگید که چرا اومدم 7 منهای 3 براتون انجام دادم و دوباره این کار رو انجام دادم. حالا بعد از قسمت باس اکسترود استفاده کنم و یک باس اکسترود 3 میلیمتری بهش میدم و اوکیش میکنم. این صورت بر من ایجاد میشه. خیلی خوب حالا بعد یک کات اکسترود 30 میلیمتری طبق نقشه براتون بزنم. اینم یک کات اکسترود اسمارت دایمنشن و قطرش هم میدم 30 میلیمتر. حالا وارد قسمت کات اکسترود خودم میشم و آل رو میزنم و اوکیش میکنم. ببینید این چیزی هستش که بر ما ایجاد. حالا بعد قسمت آخر یه فیلت و چمفر میمونه. طبق نقشه‌ای که در واقع دارید اینجا میبینید چمفری که میدم این هستش، فیلتی هم که میدم یه فیلت 3 میلیمتری هستش. خیلی خوب میام اینجا وارد فیلت خودمون باید بشیم. فیلت رو میزنم، یک فیلت 3 میلیمتری به اینجای کار میدم، چون این فیلتی رو به اینجای کار میدیم و اوکیش میکنم. حالا برای کل این قسمت ها باید یک چمفر نیم در 45 براتون بزنم. نیم در 45 در واقع. بذارید کلش رو انتخاب کنم. اونورم به همین صورت اینورم انتخاب میکنم و این قسمت هم در واقع میزنم و براتون انتخابش میکنم و این چمفر رو در واقع بهش میدم و اوکیش میکنم. ببینید این از چمفری هستش که برای این قطعه زدیم و قطعه رو به طور کامل براتون ایجاد کردیم. حالا در واقع میتونید بهش متریال بدید و رنگ لازم رو در واقع بهش بدید. خیلی ممنون که تا اینجا با ما بودید. این دو تا قسمتی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید. شبیه سازی و کد گرفتن از سالید ورکس در CNC رو بهتون توضیح دادم. حتما بزنید روش و برید ببینید. ویدیو بسیار کاربردی و مفیدی هستش. این ویدیو هم که اینور هستش مربوط به آموزش آباکوس ما هستش که در مورد کامپوزیت ها هستش. خیلی خوب تا قسمت دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.